انشاءالله طاعات و عبادات همه عزیزان به درگاه خداوند قبول مورد قبول قرار گرفته باشه و این شب قدری که پیش رو داریم موجب ریزش رحمت الهی بر دل و جان ما بشه و ما مورد عنایت خاص خداوند قرار بگیریم. امشب هم به مناسبت اینکه شب قدر هست و دوستانی هم که اون طرف هستن تا چند ساعت دیگه وارد شب قدر میشن، اجازه میخوام راجع ما قبلا اینو عرض کردیم که اجازه بدید من این کامنتارم ببندم چون حواس ما. یکی از دوستان اینجا نوشته کجا منبر میرید؟ ما منبر ما همینجاست دیگه جای دیگه منبر نمیریم. آخرش البته ساعت حدود 2 میایم مسجد میدون کاج سعادت آباد، مسجد رسول، اونجا مگر دوستان خواستن تشریف بیارن. ببینید ما وقتی میخواییم خدا رو بخوانیم، قبلا گفتم باید خدا رو بدانیم. کسی رو نخوانیم که او رو نمیشناسیم، کسی رو نخوانیم که از او هیچ اطلاعاتی نداریم. پدر ما گفته خدایی هست، مادر ما گفته، جامعه ما گفته، آخوند محل ما گفته، آیت الله عظما گفته، خب اونا بگن. اما شنیدن کی بود مانند دیدن؟ دیدن کی شود همچون چشیدن؟ شما ممکن حتی ببینی، ولی اونجایی که میچشی مزه یک حلوایی رو با اون وقتی فقط حلوا رو میبینی خیلی فرق میکنه. خداوند در قرآن خودش رو معرفی کرد به 4-5 صفت بزرگ. صفات زیادی داره، شما اسامی خدا رو که در جوشن کبیر میخونید همه اسمای اوست دیگه. یا من السماوات و مطویاتون به یمینه، یا من خشیتهی، ای خدایی که از ترس او، از محابت او، از جلال و جبروت او دریاها به موج میان. تموج البحار من یسبح فی قمراتها، کسانی که در کشتی هایی که در موج های دریا در حال حرکتند. اینا هم اسمای خداست. ولی 5 تا صفت اصلی خدا داره. یکیش قدرتشه. ان الله علی کل شیء قدیر. اینایی که گاهی مصیبت، گرفتاری، بیماری میاره، خب از قدرت خدا میخوان که خدایا تو که قدرت بر همه کاری داری، بر همه چیزی داری، ما رو حالمون رو خوب کن، ما نمیدونم این مشکل ما رو برطرف کن، این معشوق ما رو به ما برسون. بله خدا یک صفتش قدرتشه و در صفت قدرتش هم شکی نیست که بر هر کار شدنی او تواناست. هر کار یک صفت، صفت داناییشه. بعضی قدرت خیلی دارن ولی دانا نیستن، دانشمند نیستن، نمیدونن چی به چیه. گاهی میخوان درست کنن، خراب میکنن، میخوان خدمت کنن، خیانت میکنن، چون نمیدونن. بدبخت بیچاره ها اتفاقا روایت هم داره کسانی که به یک تخصصی آشنا نیستن، این استاندارش کردن بیچاره تا امروز استانداری نه، توی کت خدا نبوده. اما خوبی خیلی سراغ دارم، احتمالا شما هم سراغ. ولی به صرف این که کسی آدم خوبیه که نمیتونه استاندار خوبی هم باشه. ما اتفاقا تو کشور یکی از چیزهایی که من یه وقتی به آقای رئیس جمهور شاید گفتم، این مسئولیتی که ما قبول کردیم در گزینش میخواییم آدم های خوب رو جایگزین کنیم با مدیران خوب. خیلی هستن آدم خوبی،
وزیر خوبی نیستن، آدم خوبی هن، ولی رئیس جمهور خوبی نیستن، آدم خوبی هن، ولی قاضی خوبی نیستن و همینجور و همینجور. که آدم قدرت داره ولی دانایی اون کارو نداره، فایده نداره. خدا نه تنها عالم است بلکه علام القیوب، علامه است به قول ما، همه چیزدانه. ما ادعای همه چیزدانی میکنیم ولی او همه چیزدانه. در نیفتد هیچ برگی از درخت بی قضا و حکم آن سلطان بخت. بعد غیر از داناییش خبیرم هست، خبرم داره از اوضاع. خدایا ما رو فراموش کردیم، ما گم شدیم، ما کوچولویم، از پیش چشمت بیرون رفتیم. مولانا یه غزلی داره: نیم ز کار تو غافل، همیشه در کارم، که لحظه لحظه تو را من عزیزتر دارم. به جان پاک تو و آفتاب من تو را نگذارم. بگه نه، خیال نکنم من تو رو فراموش کردم. یک لحظه از پیش چشم من دور نیستی. به حضرت نوح گفت کشتی بساز همین جا وسط اعیون جلوی چشم مایی، هر چی میان میرن رد میکنه، گران نباش، ما داریم میبینیم همه اینا رو. محفشاند نور و سگ او کند، هر کسی بر تینت خود میتند. پیرو به پیغمبرانی ره سپر، تعنی خلقان همه بادی شمر. آن خداوندان که ره تی کرده ان، گوش بر بانگ سگان کی کرده. نه از این نگرانی هات، از این بیحالی هات، بدحالی هات، گرفتاری هات، همه رو با خبر. یه لازمی میشه ایمیل به ما بزنی، ما رو با خبر کنی، یه پیامک بدی، یه اسمس بفرستی، مسیج بدی. چند تا قدرت او، دانش و دانایی او و اطلاع و آگاهی او. سمیعون ان الله، چی آقا؟ سمیعون بصیر، هم میشنوه سمع الله لمن حمده که تو نماز میگی، و هم میبینه، خبر داره از حال ما جلو چشش. صفت چهارم صفت حکمتشه. حکمت یعنی چی؟ بعضی ها میگن حکمت یعنی کار رو با یک هدف خاصی کردن، در کار هدف داشتن، بیهوده کار نکردن. نه، هدف معین و هدف داشتن دلیل بر حکمت نیست. اون جوانکی که سر خیابون وای میسته تسبیح میچرخونه، دختر مردم رو تماشا میکنه، متلک میگه، اونم هدف داره. چه هدف بهتر از این؟ دزدی هم که از خونه‌اش حرکت میکنه نصف شب به قصد دزدی، اونم هدف داره، هدف معینی هم داره. اون قاضی هم که میره پشت میز قضاوت میشینه به امید اینکه امروز این متهم چاق و چله میاد یه رشوه ای قراره به ما بده تا ما حکمو به نفع او صادر کنیم. چون دهد قاضی به دل رشوت قرار، کی شناست ظالم از مظلوم زار. اونم هدف داره. هدف معین داشتن دلیل بر حکمت نیست. هدف معقول داشتن، هدف منطقی داشتن، هدف حکیمانه داشتن. چون همه این کارا هدف هست، ولی هدف معقول نیست. خدا وقتی دعای کسی رو مستجاب نمیکنه، این حکمتشه که مستجاب نمیکنه. قدرت داره، خبرم داره، بلدم هست، ولی حکمتش نمیذاره. چرا نمیذاره؟ چون مثل شما کلاس اول ابتدایی بچه‌تون، برادرتون میگه بابا من انتگرال رو قبول ندارم، چیز بی خودی. پسرم، بابا جون، سلام، میگه صبر کن، خورده زمان گذشت، بعد بهت میگم، بعد بهت میدم، الان زوده برات، الان بدم خراب میکنه. گاهی هم میگه که این به مصلحتت نیست، موتور میخوای. اگه بابا برای بچه سنش 16-17 سالگی موتور خرید، چند بچه گریه بکنه، لج بکنه، و میره دست و بال گردن میاد خونه، تصادف میکنه، سرشو برباد. مگه ندادن؟ مگه نمیدن؟ پس اگر این بابا حکیم باشه، نباید بر این بچه موتور بخره، نباید اجازه بده تو فلان مجلس بره، نباید
اجازه بده با اون آدم ناباب رفیق بشه. این دوست داره. شما الان به این دادگاه ها مراجعه بکنید. چقدر دختر و پسری که عاشق هم بودن، لیلی و مجنون هم بودن، عشق افلاطونی داشتن، حالا یک دقیقه حاضر نیستن همدیگر رو تحمل کنن، چنان به تنفر و چنان به انزجار رسیدن که خب اون عشقا چی شد؟ یک لحظه اون رو نمیدیدی، قش میکردی، ضعف میکردی، میگه نه اشتباه کردم، نفهم. اگه از اول بهت میگفتن آقا این به مصلحت تو نیست، این به سایز تو نیست، یه چیزایی که قرآن میگه، میگه زن و شوهر لباس همن، هن لباس لکم و انتم لباس لهن. لباس خیلی نکته ها توش هست، یکیش اندازه، سایزه به قول امروزی. این لباس خوبه، یه وقتی لباس اصلا پاره پوره است، هر کی بپوشه مسخرهش میکنن، وقتی نه لباس خیلی شیک و پارچش هم خیلی خوب و اندازش هم خیلی، ولی اندازه شما نیست، به تن یک که دیگه خوبه، با یه فرهنگ دیگه، با یه خانواده دیگه، با یه تحصیلات دیگری، با یک وضع مالی دیگری خیلی خوبه، با تو نمیخونه پسرم دخترم. بیگیری هم بعد چند روز دیگه که پوشیدی وقت میفهمی که هر من مسخرت میکنن، مثلا اندازت نبود، خودت هم عذاب میکشی. شما یه کفشی بپوش که اندازه پاد نباشه، یه کتی تنت کن، یه مانتوی تنت کن اندازه شما تنگ باشه، نمیتونی حرکت بکنی، گشادم باشه 8-7 میشی، اصلا همه میخندن. پس اگر گاهی خدا نمیده، یه بیت مصرع عجیبی داره مولانا، خیلی عجیب، میگه یا مرادم را بده، یا مرادم را بده، یا چی آقا کسی حفظ هست، یا مرادم را بده، یا فارغم کن از مراد. یا اگر این درد من نمیخوره، تو میتونی این میل رو از دل من برداری، خودم حریف خودم نیستم، ان الله یحول بین المرء و قلبه، تو هستی که میتونی بین من و دل من فاصله بشی، نذاری خودم به خودم گل بزنم. دیدین ضربه های آزاد که میزنن خود این تیم خودی جلوی دروازه یه دیواره دفاعی تشکیل میده، گاهی هم شروع پروب میشه، یهو خودی به خودی گل میزنه، گفت آقا رونالدو رو برش کن، قزنفر رو بچسب، خودش تا سه تا گل به خودی زده. ما مهمترین مشکلمون اینه که اعدا عدو بک نفس و که پیغمبر فرمود مهمترین دشمن خودتون خودتون هست، رو نابلدیاتون، نواردیهاتون، ناآگاهیهاتون، آخر خط ندیدنهاتون، خودتون به خودتون گل. یک کسی باید یه دیواره دفاعی بین خودت و دل خودت تشکیل بده و اون خداست که قرآن میگه ان الله یحول بین المرء و قلبه، خدا حائل میشه، مانع میشه بین خودت و دل خودت. چیز عجیبیه واقعا، کمتر رو این مفاهیم فکر کردیم، کمتر روش مطالعه کردیم، کمتر روش تأمل کردیم، کمتر باش خلوت کردیم، کمتر زور زدیم بفهمیم اینا یعنی چی. که مولانا عصبانه میشد از دست ما، میگفت قیمت هر کاله میدانی که چیست، قیمت خود را ندانی ابلهیست، تو همی دانی یجوز و لا یجوز، این ندانی خود یجوزی یا لا یجوز، همه چی رو میدونی این کار جایزه، خودت چی، خودت چقدر جایزی، چقدر ناجایزی، این کارات چقدر جایزه. اینه که صفت حکمت اگر نبود، دوستی های خال خرسه میشد، میخواستیم خدمت بکنیم خیانت میکردیم. همون آیه که تو قرآن حداقل دوبار تکرار شده، عسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم، خیلی چیزا رو دوست دارید ولی براتون خوب نیست، خیلی چیزا رو خیلی بدتون میاد ولی خیلی براتون خوب، عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. و البته آدم برسه به یه جایی که بدونه خیرش چیه و شرش چیه و همون که خیرشه بخواد و اونی که شرشه نخواد، البته کاریز کارستان به قول قدیمی ها، گاو نر میخواد و دو مرد کهن. من که هنوز نتونستم به این درجه برسم، انشالله دعا میکنیم شما برسید، شما هم دعا کنید ما برسیم. حالا گفتنش دیگه بس، فلعه ایچشم خوبه بدونیم که چه خبره، بعد انشالله تلاش کنیم برای رسیدن. این چهار صفت حکمت و اما مهمترین صفت، اینو گذاشتیم آخر بگیم چون با این صفت خیلی کار داریم.
که البته اینا مثل یک سیستمه، مثل یک منظومه است، مثل یک پازله، مثل یک نخی که وسط همه حلقه ها هست، که این صفت پنجم به نظر من یک صفت نیست در کنار بقیه صفت ها، یه روپوش روی همه صفت ها، یه بک‌گراندیه که زیر همه صفت ها، همه صفت ها روی او قرار گرفت. این یه تابلو میبینین، یه زیرسازی داره، یه زمینه داره، بقیه روی اون زمینه، یه پارچه که روی یه زمینه ای مثلا گل کشیدن، گل دوزی کردن، منجق دوزی کردن، مهره ها رو اونجا چیدن. اون صفت زمینه ای صفت محبت خداست، مهر خداست، رحمت خداست، کرم خداست، عشق خداست، هر چی میخواین اسمش رو بذارید. همون رحمان رحیمه، همون رحمان رحیم، همون بسم الله الرحمن الرحیم. شاید یه بار گفتم، یه بار دیگه هم عرض میکنم که کسی میگفت اگه خدا فرض کنیم نعوذ بالله مدیری باشه، یه دفتری داشته باشه، تو دفترش بخواد یه تابلو بزنه، یا روش مینویسه بسم الله الرحمن الرحیم به نام خودم که خیلی مهربونم، یا این آیه رو مینویسه که کتب رب بکم علی نفسه الرحمه، که از آیات قرآن، خداوند بخشنامه صادر کرده علیه خودش، چه بخشنامه ای؟ که با همه مهربون باشه. قدرتش هم با مهربانیشه، علمش هم با مهربانیشه، سمیع و بصیر بودنش هم با مهربانیشه، حکمتش هم با مهربانیشه. چون پلیس گاهی قدرتمند نامهربانه، رحم نمیکنه. خلاف کردی باید بری زیر اخیه، بری زیر جریمه، هر چی التماس میکنه. آقا من ندیدم تابلو رو، به خدا آدم خلافکار نیستم، من آدم متجاوز نیستم، حواسم به این علامت نبود، حواسم به این تابلو نبود، برادرم الان بیماره، مادرم الان بیمارستانه، چکم داره برمی، این حرفا سرش نمیشه. گاهی دانایی هست، دانایی توامه با اون کسی که بمب اتم ساخته دانا بوده، یک فیزیکدان ماهری بوده، مگه هر به قول مازندرانی ساری حلی روش با بول چنگل روش میگه گوجه فروش ساری و نمیدونم چقندر فروش با بول، اینا میتونن مگه بمب اتم بسازن؟ دانشمندی میخواد، ولی دانشمند نامهربانیه. برای چی بمب اتم میسازین؟ کی رو سر کی میخوای بریزی؟ چرا دست این جنایتکارا فرمولشو میدی؟ تو بمب شیمیایی چرا میسازی؟ تو بمب ناپالم چرا میسازی؟ کلاهی که هسته‌ای چرا میسازی؟ تو یک موجود نامهربانی. بدون نگو نه من با زنم مهربونم، با بچه‌م خیلی مهربونم، با زنت. خدایی که با همه مهربونه، حتی با اونی که قبولش نداره، حتی اونی که دشمنشه، حتی اونی که مخالفشه، حتی اونی که معصیت کاره، همچی مهربانی باید باشی تا بفهمی یعنی چی. آسایش دو گیتی تفسیر این دو حرف است، با دوستان مروت، با دشمنان هم مروت، هم مهربانی. حداقلش رو حافظ می انتقام جویی بی خود نکن. صفت رحمت صفت عجیبیه که خداوند این رو مثل عرض کردم، مثل یک نخی که کنار این دانه های تسبیح کشیده شده، وسط دانه های تسبیح، وسط همه صفات خودش کشیده، وسط همه هستی کشیده، بک‌گراند همه تابلوهای عالم اینا قرار داده. میخواد حتی اونجایی که آدم رو بترسونه هم با رحمت میترسونه. خب رحمت که ترس نداره. من خشیه رحمانه بالغیب، نمیگه من خشیه القهاره بالغیب، بعد بگه من خشیه القهاره بالغیب، که اون وقتی که تو خلوت نشستی حواست باشه دارم میپامه. بترس از کی؟ بترس باید بگه از من قهار جبار پادشاه. میگه نه، از اون مهربون بترس. آدم از مهربون که نمیترسی، از مهربون خیلی اگر بخواد به ترسه از مهربون شرم میکنه، حیا میکنه، چون میدونه داره میبینه، میدونم آبروش هم نمیبره، مراعات خیلی چیزا میکنه.
ولی میگه دیگه زشته دیگه، در دیزی بازه، حیای گربه کجا رفته؟ چون بحثای تربیتی گفتیم دیگه، گفتیم وقتی قرار ما تربیت بشیم، هیچ که با ترس تربیت نمیشه، هیچ که با طمع تربیت نمیشه، هیچ که با کشیده تربیت نمیشه، هیچ که با وعده این که اگه این کار رو کردی قاقالیلی بد میدیم، بهش بد میدیم، حوری میدیم، قوری میدیم، این که تربیت نیست. تربیت این است که تو خوبی رو دوست داشته باشی به خاطر خود خوبی، هیچ انگیزه درونی و بیرونی دیگه نداشته باشی، از ترس جهنم نباشه که به دختر خوشگل نگاه نمی کنی، پول مردم رو نمی خوری، چک مردم رو پاس می کنی، دروغ نمی گی، کلا سر کسی نمی زید، ظلم کسی نمی کنی، به خصوص اون وقتی که قدرت پیدا کردی، رئیس شدی، حاکم شدی، وزیر شدی، وکیل شدی، قاضی شدی، رئیس قوه شدی، چی شدی؟ اگه از ترس باشه اون به عجز خودت، دختره که از ترس رو سری زده بیچاره عاجز ناتوان، هیچ اثری هم نداره اون رو سری، خاطر جمع بشه، پسری نماز میخوند خیلی تند و سری و غلط قلوت و نصف نیمه و پدرش یک پس گردنی محکم زد کر خرین، چجور نماز خوندنه؟ درست بخون چشم، نماز بعدی رو شروع کرد، میخواست تکبیر بگه، نیت میگن بکن دیگه، گفت تو را کرد نماز با تأنی و با طول و با حضور قلب میخونم از ترس بابا الله اکبر، از ترس بابا، این گفت حالا قبلا از ترس خدا میخوندم، حالا از این بعد دیگه از ترس شما میخونم، همون نماز تند و تیز از ترس خدا بهتره و از ترس بابا، به خاطر خدا بهتره تا از ترس بابا، اگر نه این چه نمازی بود که من با تو نشسته روی به محراب و دل به بازار. این صفت رحمتش وقتی با اون صفت حکمتش با هم تلفیق میشه، در کنار اون صفت قدرتش، در کنار اون صفت علم و داناییش، در کنار اون صفت سمیع و بصیر بودنش، اون وقت مشکل ما رو حل میکنه، اون وقت صبر ما رو زیاد میکنه، اون وقت رابطه ما رو با خودش صمیمی میکنه، سر ما رو از دامنش بر نمیداره، لحظه ای ما رو از او غافل نمیکنه، شرطی که اینها رو باور کنیم، اون وقت دیگه میشه الا به ذکر الله تطمئن القلوب. جان مادرتون، این مثالی که میخوام عرض کنم خوب توجه کنید، یه قسمه جلاله دادم دیگه، کار داره ناموسی میشه و باید توجه ویژه بکنید. ببینید این علاوه ذکر الله تطمئن القلوب، جناب دل ما آروم نیست، ما یاد خدا میکنیم، ذکرم یعنی یاد دیگه، اسمشو میبریم، یا الله میگیم، سبحان الله میگیم، استغفر الله، ولی اون آرامی که اینا میگه علاوه به ذکر الله تطمئن، یعنی این به که به ذکر، به قول ما طلبه ها از فعل تطمئن اومده جلو، یفید الحسر، یعنی فقط با یاد خداست که دلتون آروم میگیره، فقط مثل ایاک نعبدو، اگه میگفت نعبدو که نعبدو ایاک، یعنی تو را میپرست، یه چیزای دیگه هم ممکنه بپرست، کما اینکه میپرست پول و مقام و قدرت و شهرت و شهوت و چشم و ابرو، همه وقتی گفت ایاک نعبدو یعنی فقط تو را میپرست، تنها تو را میپرست، اگه میگفت الا تطمئن القلوب به ذکر الله، یعنی دل آدم با یاد خدا آروم میشه، با یاد پولم آروم میشه، با یاد قدرتم آروم میشه، با یاد همسر بانوام آروم میشه، با یاد شوهر خوب و نازنین فرشته روی زمینم آروم میشه، اما اگه به ذکر الله فقط با یاد خدا، خب الان ما یاد خدا هستیم چرا آروم نمیشه؟ چرا استراب داریم، استرس داریم، نگرانی داریم، ترس داریم، خوف داریم، حزن داریم؟ چون به این صفات باور نداریم. کی باور داره؟ مثال گفتم که جان مادرتون، فرض کنید آقازاده فرمانده نیروی انتظامی با یکی از دوستاش داره میره شمال برای کاری، برای تفریح، برای هرچی، فرزند فرمانده نیروی انتظام، وسط راه یهو آقای پلیس اون به اصطلاح علامتش رو
میاره بالا و ایست میده میزنه کنار. برای چی ما نگه داشتن؟ میگه نمیدونم. بفرمایید. میگه آقا مدارک. هر مدارک. مدارک هم اینه حواس نیست که با این فامیلیش فامیلی همون فرمانده خودشه. اینقدر اونم حواسش نیست و حقوقش کمه. دیده حالا یه ماشین مثلا نسبتا مدل بالایی هم این آقا داره. میگه سرکار برای چی ما وایسوندی؟ مدارک برای چی میخوای؟ چه میخوای جریمه کنی؟ میگه سرعت رفتین آقا، تون رفتین. چقدر ما سرعت رفتیم؟ میگه 90 تا. اینجا چقدر باید رفت؟ میگه 85 تا. به خاطر 5 تا پراید که نیست که، پرادو مرد حساب. میگه نه حرف زیادی نزن، زیادی رفتی، تون رفتی. میگه آقا یه خوردم تندی میکنیم جوان که آقا یعنی چی؟ تو بی خود میکنی ما رو جریمه کنی؟ کمی هم تندی میکنیم راخه پسر فرمانده دیگه. این میبینه این زیادی داره حرف میزنه و یه خورده گنده تر از دهنش میاره پایین که جناب سروان بله این ماشینو هدایت کن به پارکینگ، اعمال قانون هم بکن. آقا اینم توهین کردن به مأمور انتظامی در حال حین انجام وظیفه، ببرید یه 24 ساعت بازداشتشون کن. سر موبایلش در میاره زنگ میزنه بابا بله مأمورات ما رو گرفتن. باباش میگه که پسرم صبر کن چشم، من چند دقیقه دیگه خودم بهتون زنگ میزنم. حالا این بچه رو دستشو بستن، دستبندم زدن، دارن میبرن ماشینش هم بردن و اعمال قانون و پارکینگ. حالا به نظر شما این آقازاده حالا مشکلش حل نشده، داره میره بازداشتگاه، نگران استراب داره وقتی فکر میکنه من بابای من فرمانده این آقاست، بابای مهربونی هم هست، فقط خبر نداشت که الان من با موبایلم بهش خبر دادم، قدرت هم داره، مهربون هم هست، ضمناً بابای عاقل و حکیمی، اگه گفت برین الان بازش کن من چند دقیقه زمین، حتما یه دلیلی داره. حکمت خدا خیلی وقتا ما الان اصلا یه فلسفه قیامت که ما اون بر حکمتشو میفهمیم. به قول یه دوستی گفت که روز قیامت همه خودشون رو لو میدن، همه چی برملا میشه، همه پرده ها کنار میره، از جمله پرده خود خدا هم کنار میره. فقط پرده ما که کنار، پرده خودش هم کنار میره. پرونده خود که چقدر مهربونه، که چقدر قدرت داره، که چقدر نازنین، همه لو میرن، خودش هم لو میره. نمیشه خیلی اینجا ما پرده داری کنیم، مدت نیست پرده برون و فرنه در محفل رندان خبری نیست که نیست. بچه میره بازداشتگاه، بعد همجا داره میره میخنده، ماموره میگه که فرمانده میگه از این یه تست روانگردان هم بگیریم، باید الان عصبانی بشه، باید سرخ بشه، سیاه بشه، التماس کنه. داره میخنده، فکر کنم مشکل دیگه هم داره. تست میگه، میگه نه الحمدلله سالم، سیگارم نمی. بعد یه رو به بعد که نشستن اونجا با رفقا میگن و میخندن، میبینه همون ماموری که تندی میکرد و ماشین رو ببر و اعمال قانون کن، حالا اومده سلام نظامی میده، پا جفت میکنه، هی خم میشه، هی راست میشه، میاد زنجیر دستشو که باز کنه دستبندو دست آقا رو میبوسه. شد آقا، آقا من نفهمیدم، من غلط کردم، من عسل خوردم، شما چرا معرفی نفرمودین؟ خیلی ببخشید، خیلی عذر میخوام آقا، ببر اینجا ما سرمون شلوغ بود. خب خیلی ممنونم. آقا سوار ماشین، بعد زنگ میزنه بابا چی شد؟ هیچی پسرم، تو اون مسیر یه اتفاق خاصی داشت میافتاد، مثلا فرض کنید رهبری میخواستن از اون جاده برن، آقای رئیس جمهور برن، یه لحظه با جاده غرق میشد از نظر چیز. میگه گفتم یه رو 20 دقیقه دیگه. بچه‌ای که ایمان داشت به اون پدر که مهربان است، قدرتمند است، خبردار شده است و حکیم و عاقل است، نگران نیست، نشسته اونجا با دست دستبند. من خواهش میکنم این غزل مولانا رو ببینید، با همین بیت شروع میشه که نیم ز کار تو غافل، همیشه در کارم، که لحظه لحظه تو را من عزیزتر دارم، به جان پاک تو و آفتاب سلطنتم، که من تو را نگذارم، به مهر بردارم، هزار شربت شافی شفا دهنده، به مهر می جوشد از آن شبی که تو گفتی به من که بیمارم، اگر که دوز گرفتم سپردمت به عوان، به چشم لطف نگه کن به جمله آثارم. میگه اگر یه بلایی سرت اومد به عنوان دزدی جایی
تا گفتن اینو بگیرین یه تهمتی ناروا بهت زدن، نگران نباش. بعد ماجرای بنیامین و حضرت یوسف رو میگه، بقیه یه ابیات غزل که دیگه وقت ما رو به پایانه. اگر ما این صفات رو بدانیم، نه تنها بدانیم، باور کنیم، به خودمون بباورونیم، بهش ایمان بیاریم. حالا شما 2000 جلد کتاب می نویسن راجع به نمیدونم 10 کلید آرامش، کلیدهای طلایی گلدن درست میکنن، کلاس ریلکسیشن میذارن، مدیتیشن میذارن، یوگا میذارن، چی میذارن، مراقبه میذارن، محاسبه میذارن، همش آدم خندهش میگیره. چون یارو میبینه که آقای قمشه‌ای میگفت طرف دعوت شده بود بیاد سخنرانی کنه با موضوع شجاعت، جمعیت نشسته بود دیر کرد آقا و هی چی شد خدایا تصادف نکرده باشه. من سر کوچه بیچاره غش کرده افتاده، همین آقایی که میخواد راجع به شجاعت صحبت کنه، یه سگی مثل که پارس کرده بیچاره، یهو از ترس این سگ غش کرده افتاد، همین میخواد راجع به شجاعت صحبت کنه. ما حالا اینجوری هستیم، ما فقط حرفش رو میزنیم. اگر اون ایمان، اون باور که کار باید بکنیم، حالا این شبای خورده راجع به این صحبت خواهیم. میخواستم یه نکته دیگری هم عرض بکنم دیگه، حالا فرصت امشب گذشت. انشالله این 6-7 شب دیگه ای که داریم تا آخر ماه مبارک تو این زمینه بیشتر با هم صحبت میکنیم. امشب خدا میخواهیم که کمکمون کنه، به قول مولانا، هم دعا از تو، اجابت هم ز تو، ایمنی از تو، محابت هم ز تو، هم بگو تو، هم تو بشنو، هم تو باش، ما همه لاشیم با چندین تلاش، گر خطا گفتیم اصلاحش تو کن، مصلحی تو ای خداوند سخن، کیمیا داری که تبدیلش کنی، گرچه جوی خون بود نیلش کنی. قبطیا و سبطیا هر دو میرفتن از رود نیل زمان فرعون آب میگرفتن. یکی از معجزات حضرت عیسی این بود، این قبطیا که میرفتن یهو خون میشد، سبطیا میرفتن یهو دوباره آب میشد. مولانا هم میگه کیمیا داری که تبدیلش کنی، گرچه جوی خون بود نیلش کنی. بعضی نسخه هم داره شیرش کنی، شیر هم باشه درسته دیگه، تو بدن مادر، سینه مادر، همه رگ ها پر از خونه، یهو با یک تولدی، با یه زایشی، تمام خون ها، موی رگ های پر از خون تبدیل میشه به شیر. از اون نجاست به پاکی میرسه، از اون زشرویی به زیبایی میرسه، از اون سرخی سفید میشه، مقوی میشه، مغذی میشه. خدایا تو میتونی همه آلودگی های ما رو تبدیل به خوبی بکنی، همه بدی های ما رو تبدیل به زیبایی بکنی. کار خودت، کیمیا داری که تبدیلش کنی، گرچه جوی خون بود نیلش کنی. این چنین میناگری ها کار توست، این چنین اکسیر ها از اسرار توست. از همه دوستان التماس دعا داریم. خدا نگهدار.